سلام. سلام بر شما. من کوسر هستم از بناب در آذربایجان شرقی. بله. البته من در هلند متولد شدم. پدرم منابی است. منم به سیمای آزادی و مجاهدین کمک میکنم چون اونها به ما انسان و انسانیت را نشان میدهند. سیمای آزادی صدای دختران فراری هست. صدای کارتون خوابها و گور خوابها هست. صدای دانشجویان مبارز و صدای زندانیان سیاسی قهرمان است. من افتخار میکنم که من در حد خودم به سیمای آزادی کمک میکنم چون که میخواهم در وجود آمدن ایران آزاد فردا شرکت کنم. و سلام خدمت ساربان و ساربان این قافله خونفشان، هر کجا هست خدایا نگهدارش باش، خدایا نگهدارش باش تا روز آزادی وطن از دست این حاکمان غیر ایرانی دین فروش، تا روزی که خنده بر لبان تمامی زحمتکشان وطنم، از پسران معصومی که در کارخانه‌های آجرپزی، تا بادکنک فروش‌ها و گوشه گوشه خیابون ها کار میکنن، تا دخترکان قالی باف که چهرهشون زرد شده ولی یک روزی چهرهشون مانند هم قالیا خندان میشه. خدایا مسعود تا او روز برای مردم ایران نگهدار. نریمان عزیز جانم، نمیدونم به چند سال پیش باید برگردم، ولی خب فکر میکنم که همه رو باید جمع کرد در این سال که تجربه شما در واقع یاری رسوندن به مقاومت چی هست؟ حالا همطور که شما گفتید، جوهر نزدیکی، همکاری و حمایت از مقاومت من فکر میکنم در یک کلمه خلاصه میشه: انتخاب و حرکت. و پا گذاشتن به این راه، تصمیم گرفتن به کمک کردن و حاضر بودن در جنگ. و خب بقیه مراحل کم کم به دنبال خود خواهند اومد، خود راه بگویدت. بله، مهم این است که ما قبول کنیم که بایستی یک بهایی رو بپردازیم، حضور داشته باشیم، مفید واقع بشیم. ببینید الان به طور مشخص کوثر جان وقتی که تو صحبتاش در رابطه با سیما صحبت میکرد، سیما به طور مشخص واقعیت جامعه ایران رو منعکس میکنه و روی نکته دیگه ای دست گذاشت: آزادی. خب در ایران تا وقتی که آزادی نیست، هیچ کدوم از ماها نمیتونیم ساکت نشینیم. بایستی کمک برسانیم، یاری برسانیم به این دستگاهی که برای استقرار آزادی و دموکراسی در ایران داره فعالیت میکنه، حرکت میکنه. انسانهایی که در این راه از همه چیشون گذشتن، به طور مشخص مقاومت ایران و آرمانها و آرزوهای یک خلقی رو نمایندگی میکنند. بنابراین فکر میکنم این کار خیلی کوچیکی باشه که ما، و افتخار بسیار بزرگی است که به عنوان یک همیار، یک غمخوار و یک دوست مقاومت بتونیم یک سر سوزن مؤثر واقع بشیم و از برخی از امکانات و این زندگی شیرینی که در خارج از کشور هست بگذریم. اجازه بدین که من با توجه به زمینه کاریم، اولا یه سلام مخصوصی خدمت شما تمام... دندانپزشک هستی؟ بله، من دندانپزشک هستم. سلام مخصوصی دارم خدمت تمام مسئولین کمیته امداد پزشکی مجاهدین در آلبانی، به طور خاص برادر کاظم، دکتر بهجت، دکتر وحید، دکتر یحیی، دکتر مسلم و خواهر فاطمه که باهاشون یک رابطه تنگاتنگی دارم. و اینجا اگه اجازه بدید اطلاعیه همین کمیته که اطلاعیه بسیار تازه است که ارقامی رو انتشار داد و خب مقدار تقریبا نصف این رقم بزرگ که 2,633,000 دلار خرج عملها و درمان مجاهدین در آلبانی است که تقریبا نصف اون پرداخت شده و نصف دیگه، البته این نصف هم خوشبختانه با تکیه به کمک‌های مالی هواداران و هموطنان در خارج در تمام دنیا.
و نصف دیگه که خب حالا قسط‌بندی شده برای بازپرداخت این وام ها بوده. من چه می‌خواستم از تمام همکارانم به خصوص در زمینه پزشکی خواهش بکنم که به کمک جامعه مجاهدین در آلبانی بشتابند